ما حلقه در میزند. اگر حلقه در نکشوید در میجه زدن از سوراخی درها و تریزه ها موری خانه در یک میجه زدن در پیش من حاضر می شود. این حرمت احترامی حضرت عزرائیل علیه السلام نسبت به پیغمبری خدا است که حلقه در میزند و از پیغمبری خدا اجازت داخل شدن میپرسد. حضرت عزرائیل میگه نزد پیغمبری خدا حاضر میشود، میگه ای محمد صلی الله علیه و سلم خداوند با تو سلام میفرسته. میگه که اول حبیبی من بپرس که آیا راضی هست که تو قبض روح او بکنی؟ آیا حضرت عزرائیل از کسی سفارش میگیرد؟ از کسی میپرسد که تو راضی هستی یا نیستی؟ میگه وقتی که این میشنود پیغمبر خدا یک آه ترس بکشد، یک آهی ندامت میکشد. میگه حضرت جبرائیل در میجه زدن در پیش پیغمبر خدا حاضر میشود. میگه ای رسول خدا این سبب آهی سرد کشیدن تو در چیست؟ میگه من فکر اندیشه امتان آخر زمان مدارم که احوال اونها چی میشود. میگه ای رسول خدا هیچ غم نخور، امتان رو تو به خداوند میسپار، تو شاد و خندان از این دنیا برو که خداوند منتظری تو است. تو به خداوند روپرو میشوی، به جای مقام آسایشته میرسی. یه وقتی سفارش میگیرد حضرت جبرائیل علیه السلام حضرت عزرائیل اشاره میکند که به کار خود شروع کن. وقتی حضرت عزرائیل علیه السلام وقتی جانی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روح مبارکش میکشد تا به زانو میآید. وقتی که سختی جان کندن پیغمبر خدا حس میکند، میگه که یک زمان ای برادر من امان بودی، این تلخی جان کندن این قدر سخت و وزمین است، آیا امتان من هم همچه جانشو با سختی میگیری؟ میگه حضرت عزرائیل ای برادرم محمد صلی الله علیه و سلم غمگین مشو که روحی تو را آنچنان بگیرم که همچنان که یک موی از خمیر میکشند آزار نمیآورد همین که روحی تو را میکشم. میگه من ای برادرم عزرائیل یک سؤال دارم و این سؤال من متوجه شو، قول من را بشنو که من چی میگم برای تو. این آخران وصیت من است برای تو ای برادرم عزرائیل. هر چه سختی جان کندن است بر من نه، بر جان من بینه، اما جان امتان من به آسانی بینه. آخران وصیت که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در آخرین نفس جان سپاری میکرد و حضرت عزرائیل علیه السلام که جبرائیل امین هم در پهلوی پیغمبر خدا حاضر بود، این وصیت هم آخران برای حضرت عزرائیل کرد که ای برادرم عزرائیل هر چه تلخی جان سختترین شد جان من بکشان، اما جان امتان من به آسانی بید. اینا میگه که امتی گفتی و رفتی از جهان بی وفا، وای اندر امتانی پرگناه و بی وفا. چندین بارها گفتیم این قدر خدمتی که ارزنده که پیغمبر خدا برای ما و شما کرد. در وقت خواب رفتنم حتی یک بار در ذهن همون تلویزیون خوابو میبره، یک بار نمیگه اللهم صل علی محمد و علی آل محمد، بعد از خواب روید. امتی گفتی و رفتی از جهانی بی وفا، وای اندر امتانی پرگناه و بی وفا. ای چراغ دین اسلام ای محمد شاه ما، ای چراغ دین اسلام ای محمد شاه ما، ای تو خورشیدی بروز هستی در شمای ما، ای تو خورشیدی بروز هستی در شمای ما. بیا ای افضل امت درودی مصطفی میگو، بیا ای افضل امت درودی مصطفی میگو. شنید نام آن حضرت درود و مرحبا میگم، شنید نام آن حضرت درود و مرحبا میگم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا هذه تلاوة القرآن وبارك لنا آخرها ونور مثلنا إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا
وقرة أعيننا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه وذرياته وأزواجه وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا